سلام بر شما در نخست. ادامه هشدار آمریکا از تهدیدات امنیتی از خاک افغانستان و اما رد این گزارش ها از سوی مقامات کابل. فرمانده فرماندهی مرکزی ایالات متحده از تلاش های شاخه خراسان داعش برای جذب مخالفان امارت اسلامی نگران است. جنرال مکنزی میگوید ارزیابی تازه پنتاگون نشان میدهد که داعش و القاعده در افغانستان حضور فعال دارند، اما آماده حمله بر ایالات متحده آمریکا نیستند. چرا آمریکا پشت القاعده و داعش را گرفته است؟ این نگرانی از کجا میآید؟ اینها و بیشتر در فراخبر امشب. مهمانان شریک در بحث سید باقر کاظمی استاد دانشگاه و عبدالشکر صبوری پژوهشگر با ما همراه هستند. مهمانان عزیز سلام بر شما، شبتان بخیر. به بحث امشب خوش آمدین. آقای کاظمی، بحث را با شما آغاز میکنیم. چرا آمریکا پشت القاعده و داعش را گرفته؟ بسم الله الرحمن الرحیم. با عرض سلام خدمت شما، خدمت مهمان محترم برنامه و همچنین بیننده های معززی که برنامه ما را میبینن، اجازه بدین قبل از اینکه به پاسخ پرسش شما بیایم، نایب قهرمانی تیم ملی فوتسال زیر 19 سال افغانستان را در مرکز آسیا به تمام مردم افغانستان و خصوص جامعه ورزشی افغانستان تبریک عرض بکنم. از طرف دیگه پرسش را که شما مطرح کردین جناب آقای سپر در رابطه با اینکه چرا امریکا پشت داعش و القاعده را گرفته، یک نگرانی که در اینجا حداقل من به عنوان یک شهروند احساس میکنم این است که آمریکا هنوز هم به دنبال مقاصد و اهداف خودش در خاک افغانستان میگرده. با اینکه افغانستان را پس از نشست های متعددی که به وجود آمد و پس از اینکه امارت اسلامی روی کار آمد، پیش از اینکه حتی امارت اسلامی روی کار بیاید، افغانستان را ترک میکنه، اما از یک طرف دیگه بهانه تراشی های مختلفی را مطرح میکنه. به طور مثال یکی از مواردی که در بحث های قبلی هم حداقل ما اشاره کردیم، غرامت پرداخت کردن بیش از 3.5 میلیارد دلار از ذخیره ارزی یا پشتیبانی مالی افغانستان که در بانک های امریکا وجود داره، خودش نشان دهنده از این است که هنوز هم امریکا به دنبال از این است که به عبارتی یک جای پای برای خودش در افغانستان داشته باشه. اما غافل از این است که مردم افغانستان، جامعه جهانی و امارت اسلامی هیچگاه دیگر چنین اجازه ای را نخواهد داد. اما وقتی که بحث داعش و القاعده را مطرح میکنه، تنها نگرانی که در اینجا وجود داره، با این که شما بهتر میفهمین آقای سپهر، بار بار این موارد مطرح شد، حتی در آخرین اظهارات آقای عمران خان هم مواردی را مطرح کرد که گویا از طریق افغانستان سه گروه تروریستی وارد خاک پاکستان شده، اما با تمام از اینا بی بنیاد هست چون این یک اظهاراتی و از خاک افغانستان. اما این چرا این نگرانی ها کم نمیشه؟ در مورد از شما میپرسم آقای کاظمی، دیدگاه آقای صبوری هم بگیریم. آقای صبوری، شما به برنامه خوش آمدین. دلایل نگرانی آمریکا از درباره القاعده و داعش چی است به نظرتان؟ آقای سپر، اول سلام به شما عرض میکنم، با استاد محترم استاد کاظمی و با تمام مردم افغانستان. دو دلیل میتونه به این چرا پاسخگو باشه. دلیل اولی که از جنگ سر بدین سو از سال 1990 که امریکا و کشورهای مختلف با استفاده از گروه های نیابتی در راستای پالیسی خارجی خود استفاده میکنن که متاسفانه به شکل بسیار شنیش امروزی جریان داره. هدف اساسی استفاده از این گروه نیابتی، یک، تأمین منافع خود با هزینه کمتر، دو، مداخله در سیاست های منطقوی و سیاست های داخلی کشورهای مختلف، سه، جهدهی سیاست های کشورهای مختلف و سیاست های منطقوی به طرف منافع امریکا. دلیل دومی که به این چرا پاسخ میده، در دکترین سیاسی امروزی کشورهای غرب بخصوص امریکا میگن که استفاده از امکانات نظامی موفقیت در میدان دیپلماسی و سیاسی به وجود میاره. امروز سنتکام که یک امکانات نظامی یا یک مجرای نظامی امریکاست، با مطرح کردن چنین گفته ها میخواه که کارها را در میدان دیپلماسی به توماس وست و به دستگاه سیاست خارجی امریکا در قضیه افغانستان بر اونا کارها را تسهیل کنه و آسان تر بسازه.
چون جالبی بحث در همین جاست که آقای توماس وست دیروز که صحبت میکرد در مرکز صلح انستیتوت مطالعات آمریکا، در اونجا گفت که در واقع امارت اسلامی را برخوردش با داعش گفت که صادقانه است، و اما این نگرانی ها که در واقع در بین این صحبت ها چی چیز ما میتونیم پیدا بکنیم، که یعنی آقای کاظمی هم روی برنامه ها و اهدافی که داره صحبت کردن، چی را میخواین به دست بیارن با این نگرانی ها؟ ببینین، سیستم امریکا یک سیستم فدرال است که با موضوعات داخلی ایالت های مختلف رسیدگی میکنه. دولت مرکزی و دستگاه های دولت مرکزی که وزارت های مختلف تشکیل شده، عمده ترین وظیفه سیاست خارجی و تأمین برتری اقتصادی و نظامی امریکا در سطح دنیا است. امروز شما ببینید اینا زمانی که در موضوع اوکراین مطرح شد، در یک ماه گذشته هر 24 ساعت بعد امریکا از مجراهای نظامی، مجراهای سیاست وزارت خارجه و مجراهای ریاست جمهوری اخبار پخش میکنن، و پخش این اخبار به معنای ازی است که یک جنگ روانی و پروپاگاندا به خاطر زیر فشار قرار دادن حریف خود و تأمین منافع خود. نهایتاً شما ببینید در قضیه افغانستان چنین پالیسی از طرف امریکا تعقیب میشه. اینا دستگاه مختلف تنظیم کردن که با استفاده از معلومات مختلف اینا موضوعات را مطرح بکنن که تا طرف مقابل وادار به این بسازه که اول اینا بیاین به مذاکره مراجعه کنن، دوم در میدان مذاکره باعث فشار بالا اینا وارد شود تا اینا عقب نشینی بکنن به خاطر منافع امریکا. ما دیدیم که بعد از یک وقفه بسیار کوتاه طالبا راضی شد که تا به قطر برن و با نماینده های کشورهای خلیج فارس، در ضمن با نماینده های کشورهای اتحادیه اروپا دیدار بکنند. در این دیدار طالبا با وجود ازی که در مذاکرات قبلی خود یک سلسله عقب نشینی های کرده بودند، این بار خواستن عقب‌نشینی بعدی بکنن. تشکر. آقای کاظمی، پیش از این مقامات ارشد پنتاگون در ماه اکتبر سال گذشته ابراز نگرانی کرده بودند که داعش و القاعده ظرفیت حمله بر غرب و ایالات متحده را بازسازی میکنند. آمریکا در مورد چطور همین گزارش ها به دست می فکر میکنین که چطور ارزیابی میشه و این گزارش ها بیرون داده میشه؟ خب خیلی جالب است، چون بحث استخباراتی هست بیشتر از اینکه بحث امنیتی باشد، چون استخبارات و امنیت هر دو در کنار هم میتونه که شاکله یک نظام باثبات را در هر کشوری به وجود بیاره. چون این پرسش به خاطر پرسیدم که آمریکایی‌ها حضور ندارن در افغانستان. خب اما چطور بحث این گزارش به دست؟ بحث همی است. متاسفانه در اغلب کشورها این را بخوایم یا نخوایم، بپذیریم یا نپذیریم، یک حقیقت انکار ناپذیر هست که نمیتونیم او را کتمان بکنیم، که متاسفانه تمام کشورها به خصوص کشورهای بلوک شرق و بلوک غرب در رابطه با مسائل زیدخل با منافع خودشان و بحث امنیت خودشان همیشه در کشورها به دنبال افرادی بودند یا گماشتگانی را داشتند که به اصطلاح گزارش ها را لحظه به لحظه ارسال میکنند. اما چیزی که بسیار مهم در این هست، پرسش که شما مطرح کردین آقای سپر، که چگونه این اطلاعات به دست اونا میرسه؟ طبیعتا در حالی که امارت اسلامی رد میکنه و خب بارها میگه اینجا که مهم ای است، به اساس است، به بنیاد است. مهم امی است که وقتی امارت اسلامی به عنوان نظام حاکم بر دولت افغانستان این اظهارات را رد میکنه، استخبارات قویه که امارت اسلامی هم داره طبیعتاً به دنبال چنین یک مسائلی میگرده. اما وقتی که بحث پروپاگاندا مطرح میشه و از طرف دیگه بحث دامن زدن یا بزرگ جلوه دادن بحث القاعده و داعش هست، آمریکا به خاطر فریب اذهان عمومی، چون بحث اوکراین هم هست، بحث تقابلش با روسیه هم هست، تمام اینها از یک طرف، خب بحث دیگه که سیاست اعمالی و اعلانی است که شما بهتر میفهمید. اگر برگردیم به صحبت های آقای جو بایدن که پس از خروج گفت که ما به اهدافی که در افغانستان داشتیم رسیدیم، و حتی در مورد القاعده گفت که تضعیف شده این گروه.
خب ببینین اینجا خودش نشان دهنده همی است. وقتی که آقای جو بایدن چون این یک موردی را در آغاز بکار امارت اسلامی مطرح میکنه، خودش نشان دهنده از این است که گزارش هایی که قبل از او و همزمان با آقای بایدن میرسیده دقیقا آن چیزی است که امارت اسلامی در حقیقت او را بیان میکنه و ای که القاعده، البته یک چیزی را هم ناگفته نمون آقای سپهر که متاسفانه این را هم باید بپذیریم که در تمام کشورها، حتی در کشورهای بسیار بزرگ و از نظر امنیتی بسیار پیچیده، باز هم گروه هایی هستند که دست به کار هستند و دنبال از این هستند که منافع خود را جستجو بکنند و منافع یک کشور دیگر را به خطر بندازند. حالا اگر گروه هایی هم به زعم نمایندگان امریکایی در افغانستان هستن، وجود دارن، یا به عبارتی القاعده هنوز وجود داره، داعش هنوز وجود داره، اینها در صورتی هم که وجود داشته باشه، همون قسمی که رهبری امارت اسلامی بار بار عنوان کرده، گروه هایی نیست که تهدید بسیار جدی برای افغانستان باشه. و از طرف دیگه ایره هم تایید میکنم که هیچ گونه تهدیدی هم برای امریکا نخواهد بود. اما امریکا به خاطر از اینکه این بازی منطقه‌ای را فرامنطقه‌ای بسازه، موارد اینچنینی را معمولا در سطح جهانی مطرح میکنم. قسمی که آقای صبوری هم عنوان کردن که به دنبال پروپاگاندهایی هستند که هم وزارت خارجه امریکا هم ریاست جمهوری امریکا در حقیقت به دنبال هستند. آقای صبوری را هم داشته باشیم. آقای صبوری، همین نگرانی ها از کجا میه؟ چطور به دست میه و چطور آمریکا در افغانستان حضور نداره؟ این گزارش ها چگونه به دستش میرسه به نظرتان که حالا نگرانی میکنه؟ خب دو سوال هم در اینجا فهمیدم. یک، چگونه اینا اطلاعات به دست میاره؟ دو، چرا موضوعات اینا مطرح میکنه؟ اول میپردازم به موضوعاتی که چگونه اینا این اطلاعات به دست میاره. اول طبیعی است هیچ کس از این نمیتونه که منکر شوه که داعشی که در تا بغداد در عراق رشد کرد، داعشی که در سوریه رشد کرد و بعد از اون توسط گروه های نیابتی ایران و روسیه شکست خورد، طبیعی بود که در امریکا و کشورهای غرب دستگاه استخباراتیش با اونا مستقیما با تماس بوده. و آمدیم که اطلاعات را که امروز با اظهارات پاکستان عمران خان که سه گروه نیابتی را که گفت ما تهدید هستیم از افغانستان، با اظهارات امریکا کمک اگر دوباره دقت کنیم واضح میفهمیم که در این یک پالیسی است که در هماهنگی با پاکستان صورت گرفته. ولی پاکستان به خاطر یک گروه دیگر هم اضافه کنند. اما شما صحبت های آقای تماس ویست شنیدین که در مورد پاکستان گفت که پاکستان با کابل و واشنگتن صادقانه نبوده در مورد افغانستان. ببینین در دیپلماسی یا سیاست خارجی ملتهب ساختن از ها نامه یک چیز بسیار واضح است. اینا به خاطر از این که پاکستان از یک اعتبار بالا پیش طالبا برخوردار است و او را به شکل دوست خود نه طرف خود اظهار تظاهر بتن، به این خاطر اینا تا جایی کوشش میکنن که در پاکستان خود در تناقض قرار بدن. اطلاعاتی که امروز امریکا به دست میاره طبیعی است که تمامش از خاک افغانستان، از پاکستان است و خاک پاکستان هنوز هم به خاطر تامین منافع امریکا در افغانستان استفاده میشه. چیزی است که طالبان باید متوجه گپ باشه. مطمئنم هستم که متوجه گپ هست. سوال دومی که شما نسما مطرح کردین که چرا امریکا این موضوعات مطرح میکنه؟ بله، امریکا دو منفع عمده در افغانستان داره. منافع نظامی و استخباراتی و منافع سیاسی. منافع امنیتی خود اینا وقت به دست میارن که اینا تشویش‌های امنیتی را مطرح بکنن. بله، اما آقای صبوری اگر به سطح کلانتر، حالا جدا از بحث پاکستان و امریکا، به همین موضوع نگاه بکنیم، روس‌ها هم در مورد داعش نگرانی داشتن، ایرانی‌ها مطرح کردن. خب برداشت شما از این نگرانی‌ها چی است که تفاوتش چه میتونه باشه کشورهای قدرتمند که مطرح میکنن؟ خب داعش یک گروپ هست که به خاطر سربازگیریش و یا سازمانهایش و یا گروپهایی که اینا تشکیل میتن، طبیعی است که تنها به خاطر موضوعات مالی و گرفتن امتیازات است. داعش یک گروپ نیست که تنها از طرف یک کشور حمایت میشه. یک گروپ داعش یک کشور خریداری میکنه، دیگر گروپ داعش دیگر کشور خریداری میکنه. در اینجا داعشیایی است که به امنیت ایران و روسیه و کشورهای آسیای مرکزی تهدید میکنند و داعشیایی است که به کشورهای غرب، هر کشور به خاطر از اینکه تامین منافع خود در و منافع امنیتی و اقتصادی و سیاسی خود در کشورهای مختلف تعقیب بکنند، با سربازگیری و با
همکارای را استخدام میکنن در این گروپا تا اینا بتانن از این گروپا به نفع خود استفاده بکنن. در این جمع تشویش های امنیتی کشورهای غرب، شرق و همیشه مستحق میدانم، چون اینا گروپ داعش، گروپ های مختلف داعش بر علیه یکی دیگه استفاده میکنن. تشکر آقای کاظمی. در مورد سیاست آمریکا اگر بپردازیم، خب از یک طرف اقدام اخیر جو بایدن، شما گفتین که واکنش های زیادی را داشت، و در اون طرف آقای وست خواهان تعامل با کابل است، و در این طرف فرماندهی مرکزی ایالات متحده آمریکا از تهدید سخن میزنه. پیچیده نیست موضوع؟ کاملا پیچیده است، به خاطر که سیاست خودش پیچیده است. بله. سیاست یعنی در حقیقت زمام امور را به هر قیمتی به دست گرفتن هست. این را باید بپذیریم. وقتی که آقای جو بایدن بحثی را مطرح میکنه، آقای توماس وست نوع دیگری او را ردش میکنه و یک سیاست دیگری را در حقیقت تناقض محض در جریان است، تناقض را در حقیقت عنوان میکنه، خودش نشان دهنده از این هست که ما با ذکر ای که تایید میکنم این مسئله را که متاسفانه گروه های نیابتی که وجود داشته و بحث داعش چی در بحث آسیای میانه چه در بحث فرامنطقه‌ای، وقتی که ما مطرح میکنیم بحث داعش را مطرح میکنیم، یک چیز نباید ازش بگذاریم به سادگی، که تمام کشورهایی که زیدخل در مسائل افغانستان و بحث امنیت برای خودشان هستند، به یک شکلی از اشکال گروه های متعدد داعش را که اونا هم یک پارچه نیستند تحت چتر حمایت خودشان گرفتند و به خاطر منافع خودشان از اونا استفاده میکنند. حالا چیزی که اینجا بسیار مهم به نظر میرسه آقای سپهر ای است که امارت اسلامی افغانستان از این فضای به وجود آمده چگونه با یک دیپلماسی قوی، با یک سیاستگذاری قوی بتواند جهان را متقاعد بسازد. پرسش که من همی بود که چطور به این نگرانی ها پاسخ داده شود، در حالی که امارت اسلامی میگه که بارها گفته که از خاک افغانستان هیچ کشور تهدید نیست، ولی بازم میشنویم که هر بار اعلامیه صادر میشه که نگرانی امنیتی مطرح میشه. خب و در این میاد چطور میتونیم از این وضعیت بگذاریم به یک نتیجه دلخواه برسیم؟ ما در بحث چند شب قبل هم با همکارای شما ایران من مطرح کردم، وقتی که سیاست پهلوهای مختلفی داره، وقتی که منافع کاملا یک تعریف واضح داره، بیاییم ما منافع خود را در نظر بگیریم در تعامل با جهان، هم قسمی که جهان ناچار به تعامل با امارت اسلامی هست. اگر این جرأت اخلاقی چه در امریکا به عنوان یک قطب قدرت و چی برای پاکستان، چی روسیه، چی ایران، چی چین، بیاین این جسارت اخلاقی را داشته باشن، امارت اسلامی را به رسمیت بشناسن، یقیناً به رسمیت شناختن امارت اسلامی از سوی کشورها کشورهای دیگر هم ترغیب به اصطلاح به رسمیت شناختن خواهد کرد. این خودش میتونه که به یک شکلی از اشکال این نگرانی هایی که حداقل چی برای امریکا چی برای کشورهای منطقه وجود داره از طرف افغانستان برداشته خواهد شد، و از طرف دیگه موتورهای یا چرخه های اقتصادی در افغانستان وقتی که به حرکت در بیاره و مردم به دنبال کار خودشون باشند، شغلی وجود داشته باشه، مدارس وجود داشته باشه، مکاتب و دانشگاه ها وجود داشته باشه، امیدها وقتی که زنده خواهد شد، این نگرانی هایی که احیانا داعش به دنبال سربازگیری در افغانستان هستند و کسانی که از امارت اسلامی به یک شکلی دل زده شدن یا به عبارتی دور شدن و از اینا میخواد که سربازگیری بکنه، تمام تشکر. این موارد برداشته خواهد. تشکر آقای صبوری. فرمانده مرکزی ایالات متحده از تلاش های شاخه خراسان داعش برای جذب مخالفان امارت اسلامی سخن میزنه. این موضوع چقدر قرین به واقعیت است؟ من فکر نکنم که به یک واقعیت نزدیکم باشه و یایی که نزدیکم شوه، به خاطر که ما شکست داعش در عراق دیدیم، در سوریه دیدیم و در دیگر کشورها دیدیم. عمدترین هدف داعش و یا میدانی که اونا میخواین باشن عراق بود، موضوع شام بود و ترتیب یک حکومت دولت در شام بود. افغانستان جز استراتژی فرعی داعش بود. بنابراین داعش نمیتونه در افغانستان موفق شه، با وجود از اینکه تلاش های از طرف گروه های مختلف از طریق منابع مالی یا فشار فقر که فرال در افغانستان حاکم است، اینا میخواین که به طالب سربازگیری کنه، ولی به نظر من داعش آنقدر در افغانستان موفق خواهد نبود. خب ولی در همین جا اگر مکس بکنیم روی فشارهای سیاسی و اقتصادی که اینا میتونه چقدر میتونه نقش داشته باشه در این میان،
خب فشار فقر و سیاسی و یا فشار اقتصادی که بالای مردم افغانستان وضع است، اینا نمیتانه که مردم افغانستان وادار به ایست بسازه که بره با داعش یک جای شود. علت اساسیش که مردم افغانستان از نگاه فکری، از نگاه فرهنگی و کلتوری و از نگاه استراتژی داعش وجه مشترک نزدیک با داعش نداره. بنان پتانسیلی که داعش در افغانستان بتانه هستی خوب به خود جور کنه بعید است. ولی این مردم مجراهای دیگه و الترناتیف های دیگه داره به خاطر رفع بحران اقتصادی. مهاجرت است، رفتن با گروه های سیاسی و مفکوره‌ای دیگر یک جای شدن است و نهایتاً طالب در داخل به چالش کشیدن است. یا ای که طالب غالب به بالای بحرانی که بلاروس موجود است و یا ای که طالب انتظار ازیره داشته باشه که مردم بر علیهش اقامت میکنه و از اونا خواستار احقاق حقوق خود و بهتر شدن وضعیت خود از طالب خواستار این موضوعات میشن. دورنمای همین نگرانی ها را چطور میبینین در آینده؟ خب این نگرانی ها به نظر ما ادامه پیدا میکنه. علت اساسی که چرا این نگرانی ها ادامه پیدا میکنه، دا رفتن و داخل شدن در مذاکرات طالبا از یک موضوع گروهی میره، نه از یک موضوع ملی و یا پشتیبانی ملی و داخلی. کشوری که از یک پشتیبانی ملی و داخلی داخل مذاکره با کشورهای مختلف میشه، اونا میتونه که بحرانهای کوتاه مدت و طویل مدت به شکل بهترش حل کنه. طالب در ابتدا کارهایی را که باید بکنه و یا میکرد اویی است که به ملت خود رجوع بکنه، به یک آشتی ملی دست بزنه و اینا پشتیبانی ملی را گرفته داخل معرکه و مذاکرات با هر کشوری که شوند، اینا میتونن که منافع افغانستان به شکل بهترترش تامین کنه و بحران افغانستان به شکل بهترترش حل بکنه. تشکر. آقای کاظمی، این نگرانی ها کم خواهد شد یا بیشتر خواهد شد با توجه به پالیسی قدرت های بزرگ؟ یک چیزی که در بخش قبلی هم خدمت شما عرض کردم و ما میخواییم یک بار دیگه این موضوع را با تایید صحبت‌های جناب آقای صبوری هم مطرح بکنم، که بحث داعش وقتی که مطرح میشه، داعش هم قسمی که از نامش مشخص است، دولت اسلامی عراق تا شام هست و این خودش نشان دهنده تمام زوایای ایدئولوژی که خود داعش میتونه باشه. اما وقتی که امریکا و سران امریکا میای بحث القاعده و داعش را در کنار همدیگه مطرح میکنه، نشان دهنده از این هست که هم از یک طرف امریکا هنوز هم برخلاف آن چیزی که آقای جو بایدن گفته که گویا به تعاملات آنچنانی رسیدند و هیچ گونه تهدیدی دیگر وجود نخواهد داشت، از طرف دیگر یک سیاستگر دیگر و یک کنشگر سیاسی دیگر امریکایی میاد از یک زاویه دیگه ای را مطرح میکنند، نشان دهنده بازی دوگانه امریکاست در قبال افغانستان. و روزها هم در همین مورد انتقادهای داشتند، حتی اتهامهای داشتند که گفتند که امریکا دست داره اینکه داعش در افغانستان انتقال بده. خب این اصلا شک نکنید که روسیه هم میتونه که نقش در این زمینه داشته باشه، به خاطر از این که من پیشترم عرض کردم خدمت شما که تمام کشورها به خصوص بلوک شرق و بلوک غرب، امریکا و روسیه، حالا اینا بینشان یک جنگ استخباراتی و یک لشکرکشی های مرزی هم جریان داره، از یک طرف دیگه هنوز هم میخواین که هر یکی از اینا ادعای زعامت دنیا را داشته باشن. به همین خاطر من فکر میکنم بحث های اینچنینی در حقیقت نشان دهنده ای است که هنوز هم قصد از این وجود داره که امریکا و روسیه کشورهای زیردخل در مسئله افغانستان به خاطر منافع خودشان هنوز هم از افغانستان دست بر ندارن و افغانستان را و مردم افغانستان را به حال خودشان نگذارن. اما راهکاری که ما به عنوان یک شهروند پیشنهاد میکنم ایست که ابتدا جهان امارت اسلامی را به رسمیت بشناسه و از طرف دیگر امارت اسلامی و رهبری امارت اسلامی هم با سیاست گذاری و برنامه های مدون جهان را متقاعد به این بسازه که از خاک افغانستان همین قسمی که بار بار گفته شده علیه هیچ کشوری تهدیدی صورت نخواهد گرفت و این بهانه را به هیچ یک از کشورها نخواهیم داد که یک بار دیگه خدای نکرده افغانستان، مردم افغانستان و خاک افغانستان و مرزهای افغانستان دستخوش ناآرامی ها و بدامنی ها شود. بسیار تشکر. آقای صبوری 20 ثانیه جنبندی. آقای سپر به ما اجازه بتین ما به طالبا بگویم که شما با دو مشکل عمده فلان مواجه هستین. مشکل اول تعامل بسیار ضعیف با کشورهای غربی همانند که با حکومت قبلی پیمان امنیتی را امضا کردن و رهایش کردن یا وادار به این میشین،
و یا ای که تعامل با کشورهای منطقه و ساختن دولت فراگیر. این بحران بدون از او خلاص شدنی نیست. ما بحران لیبیا را دیدیم که حکومتش حتی به رسمیت شناخته میشه تا فلال حل نیست. بحران سوریه را دیدیم که تصور میشه در ظرف 2 الی 4 سال خاتمه بیابه، نشده خلاص. و حاصل قیاس بحران کشورهای دیگر، بحران در افغانستان ادامه میکنه، ورنه ای که طالب با ملت آشتی کنه و نهایتا کمک خبرهای افغانستان در بازی های جهانی و منطقه از حضورت مهمانان عزیز عبدالشکر صبوری پژوهشگر و سید باقر کاظمی استاد دانشگاه، خوش آمدیم به بحث امشب. به همین ترتیب میرسیم به پایان فراخبر. وقت بخیر.